خب دوستان عزیز، امروز هوا خیلی گرمه. ما سعی کردیم صبح زود را بیفتیم. بعد عرض کنم حدود 200 کیلومتر داریم تا آلانیا. از اونجا تا خونه دوستمون که ما رو هاست کرده 30 کیلومتر داریم که جمعاً میشه 230 کیلومتر. راهمون هم خیلی پرپیچ و خم و خوشگله و بریم که روز خوبی رو شروع کنیم. به علت آتش سوزی که در سال گذشته بخش زیادی از جنگل‌های این منطقه را سوزوند، ورود افراد به مناطق جنگلی و کم در اون مناطق کنترل میشه و هیچ کس حق نداره آتش درست کنه. شلو تو اینجا چیکار میکنی؟ تو اینجا چیکار میکنی کوچولو؟ این دومین باریه که ما یه لاک پشت رو نجات میدیم. به پشت افتاده بود. این وری افتاده بود بگردم. دیگه نمیتونه بلند شه اگه به پشت بیفته. دوباره نمیاد خودشو چیز کنه. آره اینجا هم پمپ بنزینه. قایس خوشگل، تو نباید بیای تو جاده که. امان از تو، امان. بر اوکی، بای بای، خداحافظ. خداحافظ.
اتوبوسه رو شت آتیش گرفته کلا. حدود 92 کیلومتر داریم تا آلانیا. خیلی خسته شدیم، یه جای وایسیم یه خورده استراحت کنیم و بعد ادامه مسیرمون رو میدیم به سمت آلانیا. خیلی خیلی هوا گرم شده و از روی نقشه این چشمه رو پیدا کردیم. یکی از راه‌های فرار از گرما اینه که وقتی سوار موتور میشی اینجوری کاپشنتو خیس کنی. به این کوها کنار دریا واقعا منظره زیباییه، خیلی منظره خوشگلیه. اوکی. خیلی باحال بودن. پیرزن پیرمرد با هم دیگه لخت رو موتور نشستن میرن شنا. خب بنزین بزنیم. امروز هم از صبح از خواب بیدار شدیم دیدیم قیمت بنزین از 22 تا شده 25 تا، یعنی لیتری 50,000 تومان. وا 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 وا، هیچ کاری هم نمیشه کرد. خب پیاده‌شو ندادیم. 10 کیلومتر مونده تا برسیم به شهر آلانیا و عرض کنم خدمتون امشب هم یه هاست داریم از طریق سایت کاوچ سرفینگ. اسمش حسینه، فارسی هم خوب بلد بود صحبت کنه. اینم هانشلی با موهای قرمز داره میره خونه‌شون. Hello, Hussein. Hello, did you call? Yes, the location. Just a second. Okay, thank you. Okay, thank you. سلام، چطوری حسین؟ خوبی؟ مرسی. از اونجا بیام تو؟ اوکی. اینجا هم پر روسیه، کلا روسیه هم اینجا چون آب و هواش خوبه خونه میگیرن. اول بگم که امروز واقعا خسته شدیم. I am going to center 10 minutes. Okay, no problem. Doing something outside. No, we just need a shower. Yes.
Just shower. Yeah, Okay, just you shower. can take a shower. Thank you. Thank This is you. your room. See you. See you. Thank you. You can go from bathroom. Okay. چراغای داخلش مشخصیشم به حسین خودش هم رفت گفت میرم نه مرکز شهر، شما برید تو خونه خودتونه. اینجور مهمون نواز. یه چیز خیلی اتفاق خیلی جالب اینه که توی سفر آدما بیش از حد و همدیگه هم خانواده میشن و تصویری که شهر بزرگ میسازن که این آدم خطرناکه، من به این اعتماد نمی‌کنم، نه این نباید به من نزدیک بشه، این به بچه نزدیک نشه، این همه پاک میشه. و آدمی که فقط از طریق یه سایتی ما معرفی کردیم خودمون رو مرخص کرده، گفت برید تو خونه و من میرم بعد برمیگردم. این عالی نیست؟ این قشنگ‌ترین اتفاقی که برای ما میفته توی سفر تجربه کرد. دقیقاً. بریم خونه حسین هم ببینیم، فضولی کنیم. چه خونه خوشگلی، یه خواب داره، موزیک هم سازن میزنه. به باحاله. با الکترونیکه. بعد یه آشپزخونه وصله به سالن و یه سرویس بهداشتی و یه اتاق خواب خودشه. عالی. یه درم از این ور داره. مرسی که تا آخرین ویدیو با ما همراه بودید. یادتون باشه لایک و کامنت های شما باعث میشه ویدیوهای ما بیشتر دیده بشن. اگر مایل هستید میتونید با پرداخت مبلغ دلخواهتون از طریق لینک زرین پال در داخل ایران و یا لینک پرداخت کریپتو در خارج از ایران از ما حمایت کنید. ممنونیم از همه شما. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.